وقتی یک زن آلمانی درباره اسلام که ما بحث میکرد، گفتیم میخوایم درباره اسلام گپ بزنیم، به مسئله حقوق زن آمد، من آیت قرآن برش خواندم. این قسم قرآن زن معرفی میکنم، گفتم بله زن قرآنی است. گفتیم یکی لیدیس یکی بی بی. گفتم از ما بی بی آسیه است. خیلی ما چی هستیم؟ شما لیدیستی. گفت لیدی کیست؟ من گفتم لیدی گودیگه کیست که مثل که گودی را اشتکا در بغل خود شورک پیدا، شما را مردا، شما خو وسیله دست مردا هستید، شما شخصیت ندارید. شخصیت گفتم تنها همی است. گفتم نه و مریم ابنت عمران التي احسنت فرجها، خانم پاک دامن، دختر پاک دامنه که بی بی مریم بود. همین دو تاست. گفتم نه، ما 3 میلیون حاجی وقتی که سعی بین صفا و مروه میکنن تمثیل یک زن میکنن. از زن هم گفتم بله، این شخصیت زن از است. همین است. گفتم نه، یک زن دیگه است که الله برش سلام فرستاده. او کیست؟ خدیجه. دیگه هم هست، همه قصد 4 تاست. برد حساب کنم باز دیگه کی هست؟ قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها، زن است که الله گپش شنیده. ماشاءالله. یا هم هست دیگه. آخر زن قرآن شریف ترجمه انگلیسی داشت که من برش میگفتم، گفت ایره به ما بده، من میخوانم، میخوایم که مسلمان شوم. حتی مرگا گفت ما برات وقت میگیریم بیا در رادیوی اروپا درباره زن گپ بزن. خوب است، ما درباره عقیده اسلامی برات نمیذارم گپ بزن. او که رفته بود دوگاه برش گفته بود هو تو دیوانه هستی؟ برای از که وقت بدی در تلویزیونا کل اروپایی تا برات گاد وقت میکنن. ما چند میلیون دلار مصرف میگیریم زنا را کافر کنیم. از این زنا که زنا خبر شوه خود کلش مسلمان میشه، حتی زنای کافر مسلمان میشه. نه فکر بارا نزنید یار، هیچ اجازه ندین که چی شود که گپ بزنن. یک کسی را پیدا کنین به نام عالم دین و مولوی و ترا بیارینش به مردم نشان بدین که او بیچاره خودش قرآن چه غلط میخونه، خودش دین نمیفهمه، ات گپ میزنه که دل مردم از اسلام چی میکنه؟ سیاه میکنه. او دم غمه که جیب خود باشه. حق علمی باید برای زنها فرصت علم و تعلیم علم داده شود. چرا؟ فعلم انه لا اله الا الله. بدان که نیست هیچ کسی که ذاتش عبادت شود و قانون و شریعتش تطبیق الا الله. ایره باید زن بفهمه. پس باید برای زن حق علم و تعلیم و تربیه داده شود، لکن در چوکات شریعت اسلامی. از ما که از گاه افراط است، یک دفعه زن هم میبرن مثل اروپا واره مختلط صنفا گد ود شدی. بعضی اوقات دیگه شب میگن زن هیچ دیگه درس هم نخوانه شد، خیمی دکتر زن از کجا کنیم؟ میگن حال زن تو را پیش دکتر مرد ببریم یا پیش دکتر زن؟ میگه پیش دکتر زن. خیلی دکتر زن از کجا کنیم؟ باید چی شود؟ مطابق شریعت اسلام باید چی شود؟ تربیه شود. اینجا افراط و تفریط است. بسیاری وقتا مزاج خدا، یک تعداد مردم بسیار بی غیرت هستند، اما مزاج بی غیرتی خدا در تعلیم تربیت داخل میکنن. زن و مرد شریک، چادر نباشه، لباس نباشه، کل بی غیرتی های خدا چی میکنن؟ دی داخل میکنن. یک تعداد باز بسیار شدید هست، اما تشدد خدا در اینجا هم داخل میکنه. نه من هیچ دختر خدا اجازه نمیدم. در حالی که در اسلام بزرگترین مفتی در عصر رسول الله صلی الله علیه و سلم ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها. کبار صحابه می آمدن از کی پرسان میکردن؟ از ام المؤمنین پرسان میکردن سوالای خود، به خاطر که علمیت بسیار عالی داشت. حقوق اقتصادی مثل گفتیم حق مالکیت است. آل زن حق مالکیت خود دارد، در صورت که زن ضرورت میشه که مالک باشه و مالک شده میتونه، باید مالک مهر خود شده میتونه، مالک میراث خود شده میتونه، این حقش است. اگر مثلا کار میکنه حق مالک مزد خود شده میتونه.
ولی فرق دیگه است بین ما و بین کافرها که کافرها بدون چوکات اخلاقی اونا را شامل کار و تعلیم می سازه، اما در اسلام باید مطابق چی باشه؟ مطابق شریعت الهی، نه افراط و نه تفرید. اما چیزی که الله برشان حق میته باید حقشان برشان داده شد.